دسته دیگه چقدر عضله اصلا حجمش کمتر شده و قطعا از نظر چی هم احساس میکنید که چقدر ضعیف شده و نمیتونید هیچ فعالیتی انجام بدید و باید کاری بکنید که برید فیزیوتراپی و اون عضله رو تقویت بکنید تا دوباره برگردید به همون زمان. اما اهمال کاری ما چندین سال، 10 سال، 15 سال، 20 سال، حالا هر شخصی که در واقع گچ گرفت عضله عملگرایی و انضباط شخصی خودشون استفاده نکردن، الان بعد از مدتی، بعد از هر تعداد سالی اون فرد رو گذاشتن داخل در واقع دنیای بیرون و داخل دنیایی که قرار هست بیزینس کنه، داخل دنیایی که قرار هست خودش دیگه تصمیم بگیره و میگن که از این عضله‌ای که استفاده نکردی الان دیگه بعد استفاده بکنی و بتونید بین تمام افراد دیگه و توی در واقع این جام جهانی برنده بشی و توی این فعالیت‌هایی که باید انجام بدی و بقیه دارن انجام میدن و هر کسی در واقع به نسبتی از این عضله خودش ممکنه استفاده نکرده باشه. بنابراین اگر احساس میکنیم یک باره بعد از یک دورانی، بعد از دوران مدرسه، بعد از دوران دانشجویی، اصلا بعد از چندین سال زمانی که میخوایم یک بیزینسی رو شروع بکنیم، مهم نیست سن ما چقدر هست، بعد از هر زمانی که ما احساس کردیم به نسبت دیگران خیلی ضعیف هستیم، اصلا کاری رو انجام نمیدیم یا اصلا حرفی برای گفتن نداریم، بدونیم که اون زمانی بوده که ما خودمون رو آزاد کردیم و در واقع جایی بوده که باید از این عضله استفاده می‌کردیم و یه جورایی قدرت این عضله باید مشخص باشه و استفاده کنیم ازش. حالا چون زمانی رسیده که باید از این عضله استفاده کنیم و این عضله ضعیف بوده، الان متوجه شدیم یه چیزی بوده که ما ازش استفاده نکردیم و ضعیف شده و الان دیگه کاری در واقع نمیتونیم انجام بدیم تا زمانی که در واقع اون رو برطرفش بکنیم. پس داستان اهمال کاری ما از اونجا شروع شد. توقع نداشته باشیم که داستانی که چندین سال طول کشیده، عضله‌ای که چندین سال استفاده نشده ازش، بتونیم طی مدت زمان خیلی کوتاهی اون رو تقویت بکنیم و مثل روز قبلش برگردونیم. ما میتونیم حتی در طی مدت زمان خیلی کم یه کاری رو که قرار بود انجام ندیم انجام بدیم با یه سری تکنیک ها. ما میتونیم این کارو بکنیم و میتونیم اون در واقع کارهایی رو که تارگت گذاری کردیم با تکنیک های عملگرایی انجام بدیم. اما نباید توقع داشته باشیم که یک روزه کلا بشیم مثل فردی که از همون اول یا چندین سال داره در واقع از این عضله خودش استفاده میکنه. بنابراین ما وارد دنیایی شدیم که الان قرار هست از این عضله استفاده بکنیم و تازه متوجه شدیم که یک عضله هم هست بوده که دیگرانی که دارن نتیجه میگیرن، چون اینجا جایی هست که ما باید از این عضله استفاده بکنیم، یک جورایی یک در واقع رقابتی هست و دیگران رو می‌بینیم که سریع‌تر دارن نتیجه میگیرن، دیگران رو می‌بینیم که در واقع اگه می‌خوان یه آنلاین شاپ رو بزنن در طی 2-3 روز آنلاین شاپ رو میارن تا یه حدی بالا و شروع می‌کنن، ولی می‌بینیم که چندین ماه یا چندین سال درگیر یک ایده هستیم، فقط درگیر یاد گرفتن یک مهارت هستیم. دلیلش برمیگرده به دورانی که ما از این عضله استفاده نکردیم. اما یه نکته خیلی مهمه، ببینیم اصلا عملگرایی یا در واقع تمام اون تکنیک هایی که ما استفاده میکنیم برای اینکه بتونیم عملگراتر بشیم، دیسیپلین ما چه قدرتی داره و چرا، یعنی در واقع یه جورایی پشت صحنه محاسباتی و ریاضی عملگرایی رو میخوام بهتون بگم. یک حساب کتاب خیلی ساده که با همین حساب کتاب دیگه توقعی نداریم که با وجود اهمال کاری بتونیم به اندازه افراد دیگه‌ای که دارن سریع نتیجه میگیرن نتیجه بگیریم و با همین فرمول ساده متوجه میشیم اگر ما هم عملگرا بشیم و از فرمولای عملگرایی استفاده بکنیم، متوجه میشیم که چقدر راحت و بیشتر نسبت به افراد دیگه میتونیم نتیجه بگیریم. تصور کنید حالا اینجا من یک در واقع 9 تا باتری رو گذاشتم. تصور کنید که هر انسان به طور میانگین مثلا 90 سال عمر میکنه و هر کدوم از این باتری ها حکم یک دوره 10 ساله رو داره از ما. و من همیشه میگم که تصور کنید قرار هست از یک بیابون خیلی بزرگی عبور بکنید و مدت زمان زیادی داخل اون بیابون هستید و 9 تا منبع آب، 9 تا بطری آب به شما دادن. حالا قرار هست از این 9 تا بطری آب استفاده بکنید.
اینکه هر فردی چجوری استفاده میکنه در واقع نشون میده که این فرد میتونه تا آخر اون مکان دووم بیاره، آیا میتونه تا لحظه آخر دووم بیاره، آیا همون اوایل کم میاره، آیا اواسط مسیر کم میاره. این استراتژی افراد و این قدرتی که الان میخوام بهتون نشون بدم مشخص میکنه که چرا افراد دیگه میتونن اون در واقع نتایج بزرگ رو بگیرن. خب ببینید دوستان، اگر ما تصور کنیم که هر کدوم از اینها یه دوره 10 ساله هستن که جمعاً میشه 90 سال، خب خیلی از افراد اصلا دوره اول و دوم، حالا 20 سالگی تا 25 سالگی، دوره اول و دوم منظورم دوره 10 ساله اول و دوم، مثلا حدود 20 تا 25 سالگی اصلا خیلی کارها رو اصلا انجام نمیدن، اصلا شروع نمیکنن، احساس میکنن هنوز اصلا نباید شروع بکنن، هنوز اصلا زمان مناسبش نیست، هنوز اصلا به سن مناسبی نرسیدم که بتونم شروع بکنم. بنابراین این دوتا مهره اول رو، این دوتا منبع اول رو، یعنی دهه اول و دوم رو، 20 سالگی تا 25 سالگی رو میبینید کلا از دست دادن همون ابتدای مسیر. یعنی گفتن که من این دوتا از این منابع رو نمیخوام، از این نقطه دوتا رو نمیخوام، میمونه 7 تای دیگه و با این 7 تا حالا باید برن شروع بکنن و با اون تارگتی که میخواستن برسن. نسبت به افراد دیگه ممکنه خیلی زودتر از اونها شروع کرده باشن، پس از این منابع هم دارن استفاده میکنن. پس اینجا فهمیدیم که خیلی از افراد تا دهه 20 در واقع تا دهه دوم 20 سالگی تا 25 سالگی اصلا شروع نمی‌کنن، همینجا دوتا از این منابع خودشون رو از دست دادن و به طور میانگین تقریبا ما 8 ساعت در طول شبانه روز داریم میخوابیم. 8 ساعت از شبانه روز اگر در طول کل عمر یک انسان در نظر بگیریم میشه 1/3 تمام طول عمر اون فرد. 8 ساعت یعنی 1/3 24 ساعت، پس از طول عمر اون فرد هم یعنی 1/3 کامل، یعنی 3 تا از این منابع رو اون فرد گفت که من این 3 تا منابع رو میدم، فقط نیاز دارم که بخوابم. بحثمون الان سر این نیست که از خواب خودمون بزنیم یا نزنیم، بحثمون سر این نیست که در واقع خوابیدن خوب هست نیست، کمترش کنیم بیشترش بکنیم. ما اینجا فقط اومدیم داریم حساب کتاب میکنیم که در نهایت چه توقع بزرگی داریم با وجود اینکه تمام این منابعمون رو داریم از بین میبریم. پس 3 تا از این منابع رو ما گفتیم همون اول کار پرداخت کردیم و گفتیم که این 3 تا رو نمیخوام، فقط بذارید من بخوابم. 2 تای دیگر رو هم فهمیدیم که ما در واقع خیلی از افراد تا 20 سالگی 25 سالگی هیچ فعالیتی انجام نمیدن و بعد از اون شروع میکنن. یعنی فردی که 9 تا منبع آب بهش داده بودن که از این مسیر در واقع عبور بکنه، از این بیابون عبور بکنه، 5 تا رو از دست داد و 4 تا رو مونده. حالا همین در واقع نهار و شام و صبحانه رو که در نظر بگیرید، تمام اهمالکاری دیگه که در طول روز داریم انجام بذاریم کنار، فقط یه نهار و شام و صبحانه اضافه یه سری حالا نیم ساعت‌های دیگه که بشه روی هم مثلا 2.5 ساعت. اگر 2.5 ساعت بشه، این 2.5 ساعت میشه تقریبا حدود اما نهار خوردن، شام خوردن شده که حالا بحث این که سر این که در واقع اینها نیاز هست یا نه الان نداریم. ما فهمیدیم تا اینجا از این 9 تا منبعی که به ما دادن، ما 6 تاش رو خرج کردیم تا اون کارهایی رو که با هم دیگه صحبت کردیم انجام بدیم و 3 تای دیگه میمونه. از تمام منابع خودمون، تمام اون 9 تا بطری که به اون فرد داده بودن، 6 تاش رو همون ابتدای کار کلا پرداخت کرده در جهت همون کارهایی که گفتیم و با 3 تا از این منابع قرار هست که عبور بکنه. به ازای هر 1 ساعتی که ما اهمال کاری میکنیم، اگر به طور میانگین 90 سال عمر بکنیم، اگر طول تمام عمر یک شخص رو حساب بکنیم، یه چیزی حدود 4.5 سال از زندگی یک فرد میشه. 4.5 سال به ازای هر 1 ساعت اهمال کاری، به ازای هر 1 ساعت دیرتر بیدار شدن از خواب. وقتی روزانه داره تکرار میشه، 4.5 سال در طی در واقع یک دوره زندگی فرد میشه. حالا تصور کنید فرد بتونه فقط 1 ساعت در طول روز اهمال کاری خودش رو از بین ببره، بهره وری خودش رو بالاتر ببره، بتونه استفاده بکنه، یعنی 4.5 سال، 4 سال از فرد دیگه جلوتر میفته.
و اینطوری هست که میبینیم چرا افراد دیگه دارن سریعتر نتیجه میگیرن طی یک مدت از ما، ولی بعد از این همه مدت ما هنوز شروع هم نکردیم. تمام اون روزهایی که اهمال کاری میشد اون فرد داشته انجام میداده و ما عقب موندیم. با 1 ساعت هیچ اتفاقی نمیفته، ولی وقتی تبدیل میشه به 1 هفته، 1 ماه، 1 سال، اون وقت نتایج خیلی شگفت انگیزی داره، نتایج خیلی بزرگی داره. پس چیز عجیبی نیست که ما بگیم چرا بقیه دارن نتیجه میگیرن. شما هم میتونید نتیجه بگیرید با همین فرمول، فقط کافیه این کار رو انجام بدید. اما نیازی نیست که در واقع افراد زمانی که نمیتونن نتیجه بگیرن سری میرن سراغ این که من اصلا نمیتونم و من برای این ساخته نشدم. نه، اگر با واقعیتش روبرو بشید متوجه میشید که در واقع چقدر راحت میتونستید نتیجه بگیرید و به چه دلیلی بوده که از دیگران عقب افتادیم. خب بریم سراغ اسلاید بعدی. خب یه خبر خوب، یه خبر بد، یا یک خبر بد، یک خبر خوب. که اول اون خبر بد رو بگیم که ما فهمیدیم در واقع طی این سالها از این عضله استفاده نکردیم، این عضله ضعیف شده و در بین افراد دیگه‌ای که از تکنیک‌های عملگرایی دارن استفاده میکنن و این عضله رو قوی‌تر کردن، قرار هست که با این عضله‌ای که ضعیف شده ما رقابت بکنیم، ما پیش بریم، ما هم بین اون افراد در واقع بیزینس بزنیم، درآمد داشته باشیم، درآمدهای بالا داشته باشیم، درآمدهای بالای 500 میلیون و 1 میلیارد داشته باشیم که خیلی از افراد و نکته‌ای که حالا جلوتر بهتون میگم اینطوری نیست که فقط یک سری از افراد اهمال کار باشن. اهمال کاری با توجه به اون نکاتی که جلوتر بهتون میگم همه افراد این اهمال کاری رو دارند اما اونو برطرف میکنن. بنابراین فردی که نتایج بزرگی هم داره، درآمدهای بالایی هم داره، اون فرد هم اهمال کار بوده و اهمال کار باز هست. کارهای بزرگتری رو در طول مسیر و با بزرگتر شدن بیزینسش که باید انجام بده، وقتی بیزینس بزرگتر میشه کارهایی هم که باید انجام بدید توی مقیاس بزرگترن، بنابراین چالش برانگیزترن، بنابراین اون فرد ممکنه در مقابل اونا دوباره اهمال کاری بکنه و اونجا اگر از این تکنیک ها استفاده نکنه دوباره میبینید که نسبت به هزاران رقبای دیگه و بالا دست خودش دوباره عقب میفته. پس خبر بعد این هست که این عضله ضعیف شده، اما خبر خوب این هست که این در واقع همونطوری که گفتیم یک عضله هست و قابل تقویت شده و ما میتونیم خیلی راحت این عضله رو تقویت بکنیم و چیزی نیست که بگیم کلا ژنتیکی بوده و ما دیگه کلا نمیتونیم تغییرش بدیم و ما نمیتونیم اصلا عملگرا بشیم. و اتفاقی که میفته وقتی ما عملگرا میشیم، فقط یکی از مهمترین اتفاقی که تو زندگی افراد میفته این هست که اعتماد به نفسشون به شدت بالا میره. دلیلش همینه که افرادی که عملگرا هستن خیلی از در واقع اون نگرانیشون، استرسشون، اضطرابشون و اون افسردگیشون به خاطر این بوده که نمیتونستن اقدام بکنن. همش احساس این میکردن که در واقع یک جایی استوب شدن، گیر کردن و احساس درماندگی میکردن. بعد از اینکه اقدام میکنیم بلافاصله اعتماد به نفس افزایش پیدا میکنن. به خودش میگه تونستم، بالاخره تونستم شروع بکنم، تونستم قدم اولو بردارم، تونستم قدم اولو برای آن لانشاپی که شاید ماها یا سالها بود میخواستم بزنم بردارم، قدم اولو برای مهارتی که میخواستم یاد بگیرم و سالها تو ذهنم تبدیل به یک در واقع کابوسی شده بود و نمیتونستم یادش بگیرم و احساس میکردم اصلا من ساخته نشدم برای اینکه بتونم مثلا یه موسیقی رو یاد بگیرم. قدم اولو برداشتم. به شدت اعتماد به نفس میره بالا. اعتماد به نفس که بره بالا فرد بهتر میتونه اقدام بکنه و با قدرت بیشتر میتونه اقدام بکنه. دوباره اعتماد به نفس اون فرد میره بالا به واسطه اقدامی که میکنه و این چرخه وقتی که شروع بشه به سرعت در واقع اون فرد نتایج رو میتونه ببینه و اعتماد به نفسش هم که میره بالا از اون طرف یک اهرمی میشه در کنار اون عضله عملگرایی میشه که میتونه
یک لحظه قطع شد، الان فکر میکنم درست باشه دیگه. بله صدا و تصویر قطع شد، اینترنت یه لحظه قطع شد و دوباره بس شد. خب بریم سراغ، بله گفتم که درست شده، بسیار عالی. بریم سراغ اسلاید بعدی. خب یه خبر بد گفتیم، یه خبر خوب، و در واقع اون خبر بد خودش فهمیدیم که یه خبر خوبه. توی عملگرایی ما تقریبا میشه گفت کاری با انگیزه نداریم، یعنی سراغ انگیزه نمیریم تو مرحله اول، نه اینکه ازش استفاده نکنیم، نه اینکه در واقع. دوستان عزیز آهنگ الان وصله؟ بعضی دوستان میگن بله، بعضی دوستان میگن خیر. دوستان موزیک الان وصل نیست، خیلی وقت قطعش کردیم اصلا استوب شد. الان متوجه شدم، حالا دوستی که اول وبینار گفتن با موزیک اصلا قطع بود. من فکر میکردم اون دوستمون میگن که بله، یعنی خودتون میتونید قطعش بکنید از سمت شما، ولی از این سمت کلا من برای وبینار بستمش. فکر میکردم دوستمون میگن با موزیک برگزار بکنیم، ولی احتمالاً منظورشون این بوده که با همین موزیک ادامه بدیم، در صورتی که اینجا قطع بوده من کلا حذفش کردم. خب بریم ادامه وبینار. خب خبر بعد رو ما فهمیدیم که در واقع چی هست، و از اون طرف فهمیدیم که خود این خبر بعد یه خبر خوبه. یعنی خبر بعد به ما داشت میگفت که این اهمالکاری یک عضله هست و ما میدونیم که عضله قابل در واقع تقویت شدن هست. خب و خبر بهتر که همونطوری که بهتون توضیح دادم اینه که نتایج عملگرایی مثل فاکتورهای شخصیتی دیگه نیستن که قرار باشه در طولانی مدت مشخص بشه. نتایج عملگرایی خیلی سریع مشخص میشه، یعنی بلافاصله بعد از اینکه ما این کار رو انجام دادیم نتیجهش رو میگیریم. توی اسلایدهای بعدی میبینیم که چه سیکلی، چه روندی، چه چرخه‌ای داره ما رو به نتیجه میرسونه و این عملگرایی اصلا کجای این چرخه وجود داره که سریع میتونه ما رو به نتیجه برسونه. بنابراین نتایج عملگرایی، فردی که عملگرا میشه یعنی همون لحظه، حتی برای کارهای کوچیک میبینید همون لحظه از یک تکنیک عملگرایی استفاده میکنه و همون لحظه نتیجهش رو میبینه و همون لحظه میتونه اون اقدام رو انجام بده، اون کار رو انجام بده. که حالا بحث این که نتیجه در واقع همیشه مثبت هست یا منفی تو اسلایدهای بعدی میگیم. پس یکی از مزایای عملگرایی نسبت به بقیه چیزها این هست که ما نتیجه عملگرایی انضباط شخصی و تکنیکایی که استفاده میکنیم رو سریع میبینیم. نتیجه ما افزایش اعتماد به نفس نیست، اون یکی از نتایجی که به دست میاریم، یکی از در واقع نتایجی است که به دست میاریم. نتیجه بحث ما سر در واقع نتیجه‌ای هست که از اون اقدام به دست میاریم. خب خیلی از این موارد رو ممکنه خب افراد تجربه کرده باشن که زمانی که میخواستن یک کاری رو انجام بدن، زمانی که میخواستن یک پروژه‌ای رو انجام بدن، یک کار مهمی رو انجام بدن، بعد از 5 دقیقه 10 دقیقه که به خودشون میان میبینن سرگرم چرخیدن داخل گوشی هستن، سرگرم اینستاگردی هستن، سرگرم یک کار دیگه‌ای که تا 5 دقیقه قبل قرار نبود سرگرم اون باشن. یا زمانی که یک چکلیستی از کارها رو درست میکنن که انجام بدن، صبحش که شروع میکنن به انجام دادن اون کارها، به خودشون که میان در انتهای روز میبینن تمام کارهای ساده رو انجام دادن، نه اون کارهایی که واقعا به ما نتیجه میدن، کارهایی که واجب بود انجام ندادن و اون کارها مدام داره از لیست امروز به لیست فردا منتقل میشه، به لیست پس فردا، به لیست در واقع هفته‌های بعد منتقل میشه و میبینید چندین هفته، چندین ماه، چندین سال یک کاری، یه ایده‌ای بسته به اینکه چقدر کوچیک یا بزرگ بوده انجام نشده. یا حتی موارد خیلی روتین و سادهش ممکنه خیلی وقتا اومدیم توی خونه که این مثال من خیلی وقتا میزنم، یه وسیله رو ممکنه داخل ماشین جا گذاشته باشیم اما اون فرد نمیره داخل ماشین که اون وسیله رو برداره، با وجود اینکه ممکنه بتونه ازش در واقع امشب بخواد ازش استفاده بکنه و به خودش میگه همون فردا که در واقع میخوام برم سر کار اون وسیله رو برمیدارم. یعنی اهمال کاری میتونه توی همه حیطه‌های زندگی ما رسوخ بکنه و این اهمال کاری به شدت میتونه روی اصلا همون اعتماد به نفس ما تاثیر بذاره. وقتی میبینیم کوچکترین کاری رو هم حتی نمیتونیم انجام بدیم، کوچکترین کاری رو از عهدمون بر نمیاد انجام بدیم، به شدت اعتماد به نفس ما رو میاره پایین. خود پایین اومدن اعتماد به نفس از اون طرف داره روی عملگرایی ما تاثیر میگذاره.
ولی خب وقتی که عملگرا میشیم، وقتی تکنیک‌های عملگرایی رو استفاده میکنیم، متوجه میشیم مشکل از نتوانستن ما نبوده. یعنی ما تواناییشو داشتیم، ما هم مثل بقیه، ما میتونیم این کارها رو انجام بدیم. مشکل از این بوده که این موانع جلوی من رو میگرفتند، من رو سرگرم چیز دیگه میکردن که اون افراد عملگرا نمیگذاشتند سرگرم این بشن. پس مهارت و تواناییش رو دارید، فقط باید این موانع برداشته بشه. خب بریم سراغ اسلاید بعدی. خب. شاید این در واقع قدرت عملگرایی رو خیلی وقتها اصلا عمیقاً احساسش کرده باشیم و برای خیلی از افراد داره این اتفاق میفته. همیشه میگم افرادی که در واقع عملگرا نیستند یا در واقع زندگی خودشون رو سپردن به این که به جریانات بیرون، به اینکه هر اتفاقی بیفته بتونه روی من تاثیر بذاره، به اینکه هر اتفاقی بیفته بتونه روی در واقع حرکت من رو جهت بده. همین که یه اتفاقی میفته و من برمیگردم میرم سراغ مثلا دیدن یک فیلم، این یعنی اینکه روی من تاثیر گذاشته، این یعنی اینکه من خودم رو سپردم، این یعنی اینکه من عملگرا نبودم که اون لحظه جلوی خودم رو بگیرم. تمام افرادی که عملگرا نیستن، افرادی که از تکنیک‌های دیسیپلین و انضباط شخصی استفاده نمی‌کنن، افرادی هستن دقیقاً مثل، تصور بکنید یک قایق بادبانی که باد تصمیم میگیره اون افراد به کجا برن. یک کشتی بادبانی در جهتی که باد حرکت میکنه و حالا اگر بخوایم تصور کنیم میدونیم که باد داره به کدوم سمت میره، شبکه‌های اجتماعی داره به کدوم سمت میبره. آیا به اون سمتی که ما می‌خوایم؟ نه، به سمتی که خودشون می‌خوان. به سمت اهداف ما میرن؟ نه. همونطوری که می‌بینیم گوشی‌ها، نمیدونم فیلم‌ها، تلویزیون‌ها، تمام اینها دارن افراد رو به سمتی میبرن که خودشون میخوان. پس بنابراین فردی که نتونه از در واقع عملگرا نباشه، از این تکنیک‌ها استفاده نکنه، جلوی اون موانع رو نگیره، به سمتی میره در انتها بعد از 1 سال، 2 سال، 10 سال، 15 سال احساس میکنه که من به اون سمتی که اصلا میخواستم برم خیلی فاصله دارم با اونجا و الان دیگه اصلا زمان ندارم که دیگه بخوام کاری رو انجام بدم. اینکه احساس میکنه اون فرد زمان ندارم، این بخشش خب قطعا میدونیم که اشتباهه و حالا بحث خیلی طولانی میشه من اگه بخوام در رابطه با چیزای دیگه صحبت بکنم. ولی خب سن دقیقاً میتونه، اصلا فکر کردن به سن فقط میتونه خودش در واقع یک مانع باشه. خب اما افرادی که عملگرا هستن، افرادی که انضباط شخصی بالا، دیسیپلین بالا دارن، من امروز الان میخوام در واقع میکروکارها رو انجام بدم. من امروز مثلا میخوام صحبت بکنم، خود اون فرد تصمیم میگیره که چه کارهایی رو انجام بده، دقیقاً مثل یک کشتی پرقدرتی که موتور داره و خودش تصمیم میگیره از نقطه A به نقطه B بره. تا وقتی که ما عملگرا نشیم، تا وقتی که این قدرت رو به دست نیاریم، نمیتونیم به سمت اهدافمون بریم. پس این که ما میایم تارگت میذاریم، هدف گذاری میکنیم و بعد از چند ماه مثلا فاصله زیادی داریم تا اون مقصدی که ما میخواستیم بریم، مقصد ما این طرف بود ولی ما مثلا یه سمت دیگه بودیم، دلیلش همینه که در طی این مسیر هزاران تا مانع جلوی ما رو گرفتن، هر کدوم ما رو به یه سمت دیگه بردن به جای اینکه ما بتونیم اون موانع رو حذفشون بکنیم و تعداد زیادی نیرو هر کدومشون ما رو به یه سمت پوش کردن و در نهایت ما رفتیم به اون سمتی که این نیروها می‌خواستن. وقتی در واقع عملگرا نشیم، همونطور که می‌دونیم یک کشتی زمانی که موتور قدرتمند نداشته باشه، خودش نتونه تصمیم بگیره، ببینید که چه مشکلی براش پیش میاد و آیا میتونه به اون مقصدی که می‌خواد بره و برسه یا نه. خب حالا اون اسلایدی که من قبلش داشتم باهاتون صحبت می‌کردم و میگفتم بهش میرسیم، چون خیلی از دوستان میدونم نسبت به این مشکل دارن به دلایلی که آموزش‌هایی که در واقع قبلا دیدن، این هست که اصلا بیایم ببینیم کدوم یکی از اینها نتیجه میده به ما، کدوم یکی از اینها ما رو به اون هدفی که می‌خوایم نزدیک میکنه و کدوم یکی از اینها قدرتمندتره استفاده بکنیم. این چرخه رو در نظر بگیرید دقیقاً به همین ترتیبی که من نوشتم دوستان: فکر، احساس، اقدام و نتیجه. خب حالا هر کدوم از دوستان پیام اینجا بنویسید لطفا، همراهی بکنید که حالا با تعامل پیش بریم. به نظرتون میاد
حالا جواب میدونن، ولی دوستانی که جدیدترن بنویسن که فکر میکنید کدوم یکیش مهمتره، نه اونی که احساس میکنید جواب میره، یعنی همون چیزی که خودتون تا الان احساس میکردین که درسته. خب احساس، فکر، اقدام، احساس، اقدام، آیا ابو سعید اقدام، آیا مدنی اقدام. اگر توضیح هم دارید بنویسید. خب جالبتر میشه که یک تعاملی هم بشه، بقیه دوستانم بتونن یه تعامل ایجاد کنن. فکر، اقدام. خیلی خوب. به عمل، کار، برآیند. خب خودم همیشه در اقدام کردن کند هستم. همه کند هستن و عرض کردم یعنی چیزی نیست که خانم محمدی که یعنی به عزت نفس خودتون اصلا ارتباطش ندید. به عزت نفستون اصلا ارتباط ندید که من اینطوری هستم. نه، یک ویژگی، یک عضله است. هر کسی میتونه اینو تقویت بکنه یا کمتر بکنه و به هیچ وجه هیچ چیزی رو به عزت نفس خودتون وبینار نبود بحثش، ولی خب فکر کنم نکته مهمی بود که خدمتتون بگم. خب ببینید دوستان، خیلی از افراد مدتی شاید یا تایم زیادی از زندگیشون رو روی این میگذاشتن و روی این میگذارن که من افکار مثبتی داشته باشم، احساس مثبتی داشته باشم تا بخوام به اون چیزی که میخوام برسم. به واسطه حالا اون چیزایی که اطلاعات، دیتا و دانش که به دست آورده، به واسطه اون چیزایی که یک زمانی در واقع جوش بیشتر شده و به اشتباه روی در واقع چیزهای اشتباهی سرمایه گذاری کرده اون فرد، از نظر زمان و از نظر انرژی و از نظر هزینه. خب ما همیشه دنبال این هستیم چه چیزی به ما نتیجه میده، بریم اون کار رو انجام بدیم، ما رو به نتیجه برسونه. یه ذره این حالا اسلایت ها رو سریعتر پیش میریم، ببینیم که کدوم یکی بهتر و بیشتر نتیجه میده که بتونیم اون رو انتخاب بکنیم. همیشه وقتی یک وسیله رو میخوایم انتخاب بکنیم سعی میکنیم ببینیم کدوم وسیله کارایی بهتری داره نسبت به مشابه خودش که بتونیم اون رو انتخاب بکنیم. اینجا هم ما باید بدونیم کجا سرمایه گذاری بکنیم، روی کدوم یکی بیشتر وقت و زمان و انرژی بذاریم و بتونیم اون رو قوی‌تر بکنیم که در واقع بیشتر نتیجه بگیریم و به اون اهدافی که میخوایم برسیم. ببینید دوستان، هیچ کدوم از اینها رد نمیشن، اما من فرایندش رو میگم، خودتون متوجه میشین که چه اتفاقی داره میفته. طبق همین ترتیبی که من نوشتم، افکار ما میان احساسات ما رو به وجود میارن، احساسات ما اقدام رو به وجود میارن. الان توضیح میدم خدمتتون. و بعد اقدام ما هست که باعث یک نتیجه میشه، اینکه مثبت باشه یا منفی، در رابطه باش صحبت میکنم. بنابراین ما ممکنه بیایم ماها، سالها روی افکار خودمون کار بکنیم و بزرگ فکر بکنیم، روی احساسات خودمون کار بکنیم، سعی کنیم همیشه مثلا احساسات مثبتی داشته باشیم. خیلی از افرادی که روی افکار و احساسات خودشون کار میکنن شاید یکی از بزرگترین ترساشون این باشه که الان که این اتفاق افتاد، الان که احساس من بد شد، الان که افکار مثلا منفی توی ذهنم اومد، پس کنترل زندگی از دستم خارج شد و الان میخواد یه اتفاق بد بیفته. که این در واقع مخصوصا یه زمان خیلی شدید بود توی افراد. فرمولش به این صورتی که افکار ما احساس ما رو به وجود میارن. یعنی همین الان شما به یک اتفاق بد توی گذشته زندگی خودتون فکر کنید، ببینید چه احساسی پیدا میکنید. اون احساسی که به وجود میاد شما رو به اقدام نزدیکتر میکنه یا دورتر میکنه. اگر احساس منفی باشه به اقدام دورتر میکنه، اگر احساس مثبت باشه به اقدام نزدیکتر میکنه. یعنی اگر به یک شکستی فکر کنید، خب این یک فکر منفیه، یه احساس منفی ایجاد میشه و اون احساس منفی باعث میشه شما اصلا اقدام نکنید و کمتر برید سمت اقدام و برعکسش هم همینطور. اما نکته‌ای که هست اینه که خیلی از افراد در این مرحله فکر کردن و احساس کردن موندن و خیلی اینجا در واقع یه جورایی کلا اینجا زندگی میکردن و هیچ وقت به این مرحله اقدام نرسیدن.
که من چرا این همه افکار بزرگی دارم، این همه رویاهای بزرگی دارم، اهداف بزرگی دارم، همیشه افکار مثبتی دارم، احساسم همیشه خوبه، اما نتیجه نمیگیرم. تا وقتی که ما به مرحله اقدام نرسیم نتیجه نمیتونیم بگیریم. توی هر حیطه‌ای که میخواد باشه، توی حیطه‌های در زندگی شخصی میخواد باشه، توی بیزینس میخواد باشه، توی یک رشته ورزشی میخواد باشه، هر چیزی که باشه، تا وقتی ما به این اقدام نرسیم نتیجه نمیگیریم. و فرمول سادهش هم اینه که وقتی میبینید افراد موفق همشون یک حرف رو میزنن، یک چیز رو تکرار میکنن و عملگرایی و به اقدام کردن، بدون اینکه قرار باشه در واقع ما بیایم آزمون و خطا بکنیم، خیلی راحت میتونیم ببینیم که این افرادی که از این مسیر عبور کردن در نهایت به چه چیزی رسیدن. دقیقاً مثل این مونه که مثلا فرض کنید یک مسیر رو همه افراد رفتن، میدونن که وقتی این مسیر رو افرادی که این مسیر رو رفتن میدونن بعد از کیلومتر 100 به چی میرسید، بعد از کیلومتر 200 به چی میرسید، دارن اینا رو توضیح میدن و میدونن که در نهایت برای اینکه بتونید این مسیر رو تا انتها برید، مهمترین عاملی که اینجا باید همراه خودتون داشته باشید چی بوده. مثلا این مسیر کلا برفیه، مهمترین چیزی که باید اینجا بهتون کمک میکرده زنجیره چرخ بوده و اگه نداشته باشید، اگر این مسیر همیشه اینطوری باشه، میبینید که همه افراد موفق میگن زنجیره چرخ، زنجیره چرخ و زنجیره چرخ. پس بنابراین اگر همه افراد دارن میگن اقدام، همه افراد موفق میگن اقدام کردن و عملگرایی، باید بدونیم که در نهایت چه چیزی هست و ما ازش فرار نکنیم و به خاطر اینکه سخت هست، به خاطر اینکه اوایلش برامون چالشه، ازش فرار نکنیم و این اقدام هست که به ما نتیجه میده. بنابراین ما هر چقدر افکار مثبت و احساس مثبت داشته باشیم که میتونم به اون نقطه B برسم، تا وقتی که قدم بر ندارم نمیتونم برسم اون مقصد. باید این کیلومترها رو طی بکنم. افکار من میخواد منفی باشه، احساس من میخواد منفی باشه، قدم ها رو ولی بردارم، بازم میرسم. هیچ مشکلی نداره، یعنی هیچ چیزی جلوی من رو نمیگیره و میتونم به اون نقطه برسم. پس چیزی که در نهایت به ما نتیجه میده اقدام کردنه. افکار و احساسات به ما کمک میکنن، کمک کنندن، انگیزه کمک کننده است. همونطوری که گفتم ما کاری به اینها نداریم. چرا؟ چون میخوایم سعی بکنیم در هر لحظه ما اون اقدامو داشته باشیم، چون شرایط همیشه طوری نیست که بتونیم احساس مثبتی داشته باشیم. انجام دادن کارهامون باشیم. اینطوری نباشه یه بیزینس بزنید، یه روز کار کنید، یه روز کار نکنید و هیچ وقت این نموداره رو به رشد نمیره. خب بریم سراغ اسلاید بعدی. همین یه نکته رو همین یه اسلاید رو در واقع اگر خیلی خوب بهش فکر بکنید متوجه میشه، یعنی خیلی چیزها اصلا اون گاردهای ذهنیمون دیگه برداشته میشه که سراغ چه چیزی باید بریم و چه کار انجام بدیم. خب اینطوری تصور کنید که اصلا هیچ مشکلی برای اقدام کردن نداشته باشید. یعنی یک دنیای موازی در نظر بگیرید برای خودتون که خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. یه دنیای موازی در نظر بگیرید که توی اون دنیای موازی یک نسخه کپی از شما همزمان داره یه سری فعالیت‌ها رو انجام میده. اون زمانی که شما انگیزتون میاد پایین، افکارتون در افکار منفی توی ذهنتون اومده، احساسات منفی گرفتید یا هر اتفاق دیگه افتاده، شما استاپ کردید، خوابیدید، فیلم دیدید، سراغ پرخوری رفتید، سراغ کارهای دیگه که صرفا شما رو سرگرم بکنه رفتید، اما اون نسخه کپی شما تو دنیای موازی داره حرکت میکنه. خیلی ساده میدونیم و متوجه میشیم که بعد از 6 ماه هیچ دلیلی نداره که اون نسخه کپی شما نتیجه نگیره. پس نتیجه میگیره. پس دلیل بر نتوانستن شما نیست. همه میتونن، فقط این موانع رو باید پشت سر بذارن و در واقع عملگرا باشن، حتی تو شرایطی که مهم. عملگرایی تو شرایطی هست که دیگران عملگرا نیستن، وگرنه تو شرایط خوب همه میتونن. اصلا اسمش عملگرایی نیست. عملگرایی یعنی که تو اون شرایط ما بتونیم نمودارمون رو میخواد بیاد پایین بیاریم بالا، خواست بیاد پایین بیاریم بالا، که خیلی بتونیم با سرعت بالایی پیش بریم. و اگر که هیچ مشکلی نداشته باشیم متوجه میشیم که دیگه اصلا هیچ رقیبی نداریم. همونطوری که میبینید در واقع اگر هر کاری رو طبق برنامه انجام بدید در نهایت به اون نتیجه میرسید. اگر این قدم ها رو بردارید، این کیلومترها رو کیلومتر اول، دوم، سوم برید، قطعا به نتیجه میرسید، قطعا به اون مقصد هم خواهید رسید. و کسی که عملگرا میشه میتونه تو هر تارگتی که میذاره به یکی از بهترین افراد اون هیت دیر بشه، واسه اینکه خودش تارگتش رو بذاره یا نذاره و چالش بعدی در واقع اونها رو انجام بده. خب ببینیم اصلا چرا اقدام کردن برای ما سخته دوستان؟ چرا اینقدر چالشه برای ما؟ چرا ما باید اینقدر سختی بکشیم تا یه کاری رو انجام بدیم؟ چرا این برای ما سخت شده؟ نکتهش اینه که ما برای انجام دادن یه سری کارها آفریده نشدیم. ما برای موفقیت ساخته نشدیم. مغز ما برای این طراحی شده که بقا داشته باشه.
یعنی وظیفه اصلیش اینه که همونطور که میدونیم مثلا پیش‌فرض در واقع طراحی مغز ما بر اساس اینه. بنابراین یک بخشی، حالا اسمشو اصلا خیلی مهم نیست که بدونید یا در واقع بخواید بنویسید، یه بخشی در مغز ما وجود داره به اسم آمیگدال، یه بخشی وجود داره به اسم قشر پیشانی. قشر پیشانی میاد در واقع اقدام‌های منطقی رو انجام میده و کارهای منطقی رو انجام میده. آمیگدال در واقع وظیفه حفظ بقای ما رو داره. حالا هر زمانی که ترس ما، استرس ما بالا بره، به واسطه هر چیزی که الان در حال توضیح میدم بالا بره، میبینیم که آمیگدال میاد شرایط رو در واقع تحت کنترل خودش میگیره و اینطوری میشه که اون اهمالکاری رخ میده. وقتی ما تصمیم میگیریم بریم مثلا یه کتاب بخونیم، یه فعالیتی انجام بدیم، بریم بیزینس رو الان شروع بکنیم، بریم مثلا الان استارت شروع اون فروشگاه رو بزنیم، بریم اجاره بکنیم، قراردادش رو بنویسیم، تمام اینها داره یه سری ترس ها و اضطراب رو در افراد به وجود میاره. وقتی این ترس ها و اضطراب ها میره بالا، به جای اینکه قشر پیشانی دیگه بیاد منطقی قبلا تصمیم میگرفت تو شرایط عادی، میگفت بله میشه طبق این فاکتور میتونی این کارا رو انجام بدی، همه چی هم حساب کتاب کردیم، بیزینس پلن رو نوشتی، طبق این قطعا میتونی بعد از این مدت به نتیجه برسی. اینجا چون ترس و اضطراب میره بالا، با وجود تمام اون برنامه‌ریزی‌ها میبینید همینجا آمیگدال همه چیزو میگیره دست خودش و اون اهمالکاری به وجود میاد و میبینید که چند دقیقه بعد از اینکه این تصمیم رو می‌خواست انجام بده، الان در حال یه کار خیلی ساده‌تری هست، در حال فیلم نگاه کردن، در حال حتی فکر کردن، حتی اقدام و حتی کتاب خوندن. یعنی اگر ذهن ما نتونه سرگرم کارهای دیگه بکنه، میره سرگرم کارهایی میکنه که فکر کنیم کار مثبتیه، در صورتی که اون لحظه ما نیازی به کتاب خوندن یا مثلا یک ویدیو یا مثلا نمیدونم انگیزشی نگاه کردن نداشتیم، ما خودمون رو سرگرم کردیم. خب پس اینم فهمیدیم که چرا اقدام کردن برای ما سخت است. خب حالا من یه نکته بگم که خیلی از افراد توی چک لیست نویسی این اشتباه رو انجام میدن. همه افراد میان و لیست هایی رو دارن، یعنی زمانی که مثلا میخوایم عملگرا بشیم میایم یک لیستی انجام میدیم و میدونیم که با صرفا چک لیست نویسی ما نمیتونیم عملگرا بشیم. اما یه نکته میخوام بگم که تو چک لیست نویسی خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. وقتی یک سریالی یک تعدادی از کارها رو مینویسید، مثلا میگید من این کارو بعد انجام بدم، فردا برم مثلا با فلان شخص صحبت بکنم، این ملاقات رو دارم، این کارو انجام بدم، ماشین رو ببرم مثلا تعمیرگاه، این کارها رو اینجوری نباید نوشته بشه. زمانی که این کارها رو اینجوری می‌نویسید، همون اتفاق میفته که به صورت روتین ماها و سالها داره میفته و بعد می‌بینیم یه سری کارها شاید ماشین یک مشکلی که داشته ماها اصلا مشکلش رو برطرف نکردیم تا وقتی که داره حرکت میکنه. و چرا این مشکل رو برطرف نکردین؟ به این دلیلی که الان اینجا باید بنویسید، خدمتتون میگم کارها نباید اینطوری نوشته بشه. شما می‌نویسید مثلا ماشین رو باید ببرم تعمیرگاه، این مشکل رو داره، پیش تعمیرگاه مثلا این شخص و آدرسش هم اینه. نمی‌نویسید بعد کپی بگیرم از این مثلا صفحه، میگید بعد کپی بگیرم و از این صفحه پیش این مغازه مثلا کپی و توی این آدرس داره، توی این خیابون، و بعد میاد تمام اینا رو یه جورایی به ترتیب می‌نویسید. میگید در طول مسیر من که هستم من این کارها رو انجام میدم، یا مثلا میگید من باید به این شرکت زنگ بزنم، این سوال رو ازش بپرسم و اینم شمارش. وقتی که شما فردا صبح بلند میشید کارها اینقدر ساده چیده شده، شما همونجا شماره رو باید بنویسید، اصلا دست میزنید روی شماره و زنگ میزنید به اون شرکت. اینکه شما دوباره بخواید حالا فردا صبح فقط نوشتید من تماس بگیرم، دوباره لود بکنید که مثلا من چه سوالی باید میپرسیدم، مشکلم چی بود، شماره تلفنش کجاست، دوباره برم توی اینترنت، این کارها باعث میشه اون کار در واقع فعالیتایی که نوشته بودید دوباره انجام نشه. خب اما یه نکته خیلی مهمی میخوام بهتون بگم که همین یک اسلاید رو اگر باز متوجه بشید خودش دقیقاً به مشابه یک وبینار کامل هست. کدوم اقدام ها به ما نتیجه میدن و کدوم اقدام ها در واقع به ما نتیجه نمیدن. من یک فرمول کلی اگر بخوام خدمتتون بگم اینه که اون کارهایی که همیشه سرگرم انجام دادنشون هستین، اون کارها هیچ وقت نتایج شما رو تغییر نمیدن و نتایج بزرگی به شما نمیدن. اون کارها به شما نتیجه نمیدن. اگه قرار بود نتیجه بدن تا الان نتیجه میدادن. اون کارهایی که همیشه به تعویق مینداختین، اون کارها هستن که به شما نتیجه میدن. خیلی ساده است که ما میدونیم باید اون کار رو انجام بدیم، فقط داریم ازش فرار میکنیم، فقط انجامش نمیدیم به هر دلیلی. بنابراین خیلی ساده است که ما بفهمیم چه کاری نتیجه میده، فقط نمیریم سراغش به دلایل همون موانع، به همون دلایلی که خیلی از کارهای دیگر رو انجام نمیدیم.
نوشتنش زمانی که می‌نشینیم و کلی انرژی می‌ذاریم می‌نویسیم این کار رو که حتما باید انجام بشه، چون خیلی میتونه روی در واقع اهدافم، روی به نتیجه رسیدن من تاثیر داشته باشه. اما باز وقتی که سراغ اقدام کردن میریم اون کار کنار زده میشه و میریم سراغ کارهای بعدی. بنابراین اون کاری که مدت زیادی هست دارید به تعویقش میندازید و همون کار به شما نتیجه میده اگر انجامش بدید. و اون کارهایی که مدت زیادی دارید انجامش میدید و با تمام تلاش هم انجامش میدید، اونا شما رو به نتیجه نمیرسونه. پس یا بپذیرید و بعد از مثلا 6 ماه دیگه خودتون رو سرزنش نکنید که چرا من نتیجه نگرفتم. آگاهانه بدونید که من چون کارها و فعالیت‌ها رو انجام ندادم نتیجه نگرفتم. حداقل خودمون رو سرزنش نکنیم که از اون طرف دوباره ضربه نخوریم. بدونیم که من چون اون کارها رو انجام ندادم. خیلی واضح و شفاف روبرو بشیم با کارهایی که انجام ندادیم. ولی از اون طرف هم میدونیم اگه که قرار باشه نتیجه بگیریم در واقع کدوم یکی از این کارها برای ما رو به نتیجه میرسونه. خب بریم سراغ تقریبا اسلایدهای آخری. یکی از کارهایی که میتونید بکنید که به شدت شما رو عملگرا میکنه اینه که محیطتون رو باید برای عملگرایی آماده بکنید. محیط باید المان‌ها، اون چیزایی که توی محیط شما قرار داره برای عملگرایی شما آماده شده باشن. یعنی طبق یه سری مطالعاتی که انجام دادن 40% تصمیماتی که ما روزانه داریم میگیریم، حالا توی هر حیطه میتونه باشه، توی حیطه بیزینسیمون باشه، توی حیطه سلامتیمون باشه، 40% تصمیمات ما تحت تاثیر محیطه. به نظرتون 40% کمه؟ یعنی یه چیزی نزدیک به نصف تصمیمات ما داره تحت تاثیر محیط گرفته میشه. خب چرا پس از این غافل بشیم؟ حالا میخوام بعضی از دوستان، حالا من مثالشو میزنم و بعد توی چت ها بنویسید که در واقع این کارها رو انجام میدادید نمیدادید، از تجربهاتون بنویسید و اینکه کجا چه چالش هایی داشتین. ببینید مثلا زمانی که شما رژیم گرفتید، بعد میاد داخل خونه در یخچال باز میکنید، یه بستنی برمی‌دارید و میخورید، چه اتفاقی افتاد؟ شما که رژیم بودین، به خاطر اینکه محیط طراحی نشده بود برای عملگرایی شما در رژیم گرفتن. این اصلا نباید داخل یخچال یعنی می بود. این محیط طراحی نشده. یعنی قرار نیست ما انگیزش برخورد بکنیم بگیم هم چیز هستن و من میتونم غلبه بکنم. این اشتباهه. ما باید تو زمین ذهن بازی بکنیم. اگر مقابل زمین ذهن بازی بکنیم میبازیم، چون ذهن ما خیلی قدرتمنده، به شدت قدرتمنده و برای بقا طراحی شده، نه برای اهداف ما. آدم‌های عملگرا و آدم‌های حرفه‌ای توی زمین ذهن بازی میکنن، تکنیکاش رو میدونن، از تکنیک‌های عملگرایی استفاده میکنن، نمیذارن در واقع به سمت اهمال کاری ببره و خیلی راحت میتونن از قدرت ذهن استفاده بکنن در راستای رسیدن به اهدافشون با تکنیک‌های عملگرایی. خب اگر تجربه داشتین توی توی هر کدوم از تارگت گذاریاتون که محیط باعث شکستتون شده، توی در واقع پیام‌ها بگید دوستان که بخونیم ببینیم چه جوری بوده. حالا در رابطه با رژیم باشه، در رابطه با ورزش باشه یا هر چیز دیگه. آقای داوودی، من به خاطر اینکه گفتن که توی باشگاه که نمیتونستم برم، وسایل رو خودم تهیه کردم و باعث شده که بیشتر انجام بدم. بله دقیقاً یکی از کارهایی که میتونید انجام بدید. خانم مهدوی، برای رژیم گرفتن دقیقاً همین اتفاق افتاده برای من و چون در واقع غذاهای یعنی طبق سلیقه خودم نیست و اونها رو استفاده میکنم، دقیقاً این اتفاق میفته. یعنی یک بخشی از فعالیت‌های ما نمیتونیم، یعنی بعضی وقتا داریم توی محیطی زندگی میکنیم که رفتارها نمیتونیم همه چیزو کنترل بکنیم. بله مثلا ما نمیتونیم بگیم که هیچ چیزی داخل یخچال نباشه، ولی ما اینو میدونیم آگاهانه و حواسمون هست از دیگران میخوایم تا جایی که بشه محیط رو در راستای در واقع نتایج خودمون سعی میکنیم از همکاری دیگران هم استفاده بکنیم که این کارو انجام بدن. پیج بافتنی زدم، از بس گفتن فروش نیست بی خیال شدم. اینم دقیقاً یکی از همون حالا مباحث طراحی محیطه. یعنی طراحی محیط فقط به این که یک وسیله یک شی باشه یا نه نیست. یعنی همون افرادی هم که اطراف ما هستن، وقتی که ما میایم داخل یک محیط و مدام با افرادی که دارن حالا خلاف اهداف ما دارن حرف میزنن، همه اینها داره اگر اون افراد اون حرف رو نمیزدن، یعنی محیط طراحی شده بود در راستای من، در راستای اهداف من. اگر داخل خونه میام مثلا
فرض کنید ممکنه یک فرد همیشه فیلم های با شکست و منفی و اینا میگذاره، بالاخره داره تاثیرش رو میگذاره. تمام اینا هستن. ورود شد یه بار ورود. خب در مورد راه اندازی کسب کار خودم همسرم مدام میگفت نه ول کن نمیشه، منم رهاش کردم، الان خیلی پشیمونم. بله قطعا همونجوری گفتیم خب تاثیر میذاره حرف دیگران. نمیدونم چرا حوصله هیچ کاری ندارم، همه کارها نصفه میمونه. در واقع این نمیدونم یه سری دلایلی داره، هیچ چیزی نیست که بدون یه دلیلی باشه و خودمون رو نباید توی حس درماندگی قرار بدیم که دیگه پس نمیتونم کار بکنم. یکی از بدترین باطلاق‌هایی که میتونیم داخلش گیر بیافتیم و در واقع خیلی وقتا میتونه حالا به هر دلیلی، یعنی به خاطر توجیه کردن فعالیت نکردنمون، حواسمون باشه که این تمام مغز ما طراحی شده برای اینکه ما رو بتونه توی حالت بقا نگه داره. حتی اگر قرار باشه من به این فکر کنم که چرا نتونستم، چون میبینه دارم زهر میخورم، چون میبینه دارم احساس یأس و ناامیدی میکنم و احساس استرس بالایی میکنم، سعی میکنه من رو یه سری بهانه‌ای به من بده که در واقع بگه چرا نتونستی، ولی دلایل اشتباهی هست. فقط میگه اقدام نکن، ولی دلایل دیگه میاره که مثلا چون دیگران اینطوری گفتن، چون شرایط اینجوریه نتونستی، پس نگران نباش. اینا که حواسمون باشه اینا هم جزء اون موارد هستن. خب بریم سراغ ادامه وبینار. الان اسلاید رو فکر میکنم نداشته باشید، ولی الان بعد اسلاید رو داشته باشید. خب اینم که گفتیم. خب بریم تقریبا فکر کنم اسلاید یکی دو تا مونده به آخره. حالا موانع عملگرایی برای افزایش درآمد رو ببینیم مثلا چیه. چیزی که خیلی از حالا دانش‌پذیرایی که وارد دوره میشن بحثشون سر همینه و در واقع تارگت گذاری برای افزایش درآمد هست. ببینید دوستان، من همیشه اینطوری میگم اگر فردی تونسته که از طریق یک راهی بجز کارمندی، حتی اگر تونسته یه مبلغ خیلی کم مثلا 100,000 تومان رو به دست بیاره، این فرد پتانسیل این رو داره که بتونه به درآمد 10 میلیون، 100 میلیون، 500 میلیون، 1 میلیارد و بیشتر برسه. حالا دلایلش در واقع مراحلش رو جلوتر با هم دیگه بحث می‌کنیم و صحبت می‌کنیم. اما صحبت سر این هست پس چه چیزی باعث شده ما به اون نرسیم. ببینید دوستان، همه شاید ممکنه به اون به یک درآمدی که برای خیلی از افراد ممکنه زیاد باشه رسیده باشن. مثلا درآمد فرض کنید 100 میلیون، همه افراد بالاخره به 100 میلیون رسیدن، ولی بحث سر اینه که توی یک ماه یا توی 5 سال یا توی 10 سال. بنابراین اون عدد رو دیدن، اون عدد رو در واقع به دست آوردن. نهایتاً اون چیزی که ما میخوایم، بحث درآمد، بحث اینه که در یک ماه این اتفاق بیفته، در یک هفته این اتفاق بیفته. از همین موضوع ما میفهمیم که پس میشود، پس درآمد 100 میلیون، 500 میلیون، 1 میلیارد میشود. ولی اینجا من باید بیام به جای اینکه در طی چند سال اتفاق بیفته، در طی مثلا 1 سال، در طی 1 ماه، در طی 1 هفته اتفاق بیفته. پس اگر کسی تونسته 100,000 تومان رو درآمد داشته باشه از راهی بجز در واقع کارمندی، میتونه همون رو تکرار بکنه و تبدیلش کنه به 10 میلیون. میتونه در واقع اون 100,000 تومان رو 10 تا بفروشه میشه 1 میلیون، 100 تا بفروشه میشه در واقع 10 میلیون و اگر 1000 تا محصول بفروشه میشه در واقع 100 میلیون. ما متوجه میشیم که پس میشه. اما بحثی که اینجا به وجود میاد، خیلی از افراد میگن که نه نمیشه، یعنی نمیتونم این همه کار رو انجام بدم. چرا؟ چون قرار شده این کارها رو در بازه مثلا 1 ماهه انجام بده که منجر به فروش مثلا این تعداد از محصول بشه. اون فرد همین کارها رو داره انجام میده، تمام کارهایی که ازش فرار میکرد، ولی در طی 5 سال، در طی 10 سال. بحث سر اینه که ما با عملگرایی، با تکنیک‌های عملگرایی بتونیم کاری بکنیم که این کارها رو در مدت زمان کم انجام بدیم و اینقدر اهمال کاری بین این بازه‌های ما فاصله نندازه که در طی 5 سال بهش برسیم. ما در طی 1 ماه به اون درآمد برسیم. ما حتی در 1
در واقع کمپین در یک فروش در واقع بتونیم اون کار رو انجام بدیم، یک آنلاین شاپ وقتی که داریم، همه میتونن به اون درآمد برسن. بحث سر این هست که در طی چه تایم و چه مدتی این کار رو در واقع میتونن و میخوان انجام بدن. خب اگر اینجا سوالی دارید باز بپرسید که بریم سراغ اسلاید بعدی. کام جزا من آنلاین شاپ دارم، درآمدم از 5 میلیون 6 میلیون بیشتر نشده تا الان. بعد از اینکه ما فهمیدیم که اصلا بیزینس پتانسیل اینو داره، بیزینس ما پتانسیل اینو داره، درست هست و میشود انجامش داد، اونجا بحث نرسیدن بحث سر اینه که من یه سری کارها رو انجام ندادم، وگرنه هیچ چیزی غیر از این نیست. بعد از اینکه تشخیص دادیم مثلا بیزینس پتانسیل اینو داره، درسته، در جهت درستی انجام شده و در واقع دارم انجامش میدم، همه چیز رو درست انجام دادم اما نمیتونم به اون درآمد برسم، پس یه سری فعالیت ها بوده. اگر دقیق هم نگاه میکنیم میبینیم که من امروز قرار بود این کارها رو انجام بدم، امروز انجام ندادم، ولی توقع دارم به اندازه همون فردی که در واقع همزمان با من داره تمام اون کارها رو انجام میده نتیجه بگیرم. یک همچین چیزی خوب نشدنیه. اون فرد میبینید اون روزی که شما در واقع کسل هستید، انگیزه ندارید، باز اون کارش رو انجام میده، باز میره سراغ بیزینسش، باز تمام فعالیتایی که قرار بود اون روز انجام بده رو انجام میده. ولی افرادی که اعمال کردن میبینید اونها رو به تعویق میندازن، میگن حالا هفته بعد. در واقع افراد دارن با زمان خودشون، من همیشه اینطوری میگم که با زمان خودشون دارن دقیقاً مثل آب مثلا شهری یه جورایی رفتار میکنن که شاید خیلی برای بعضی از افراد مهم نباشه که آب مثلا چقدر الان داره شیر آب بازه، یعنی اصلا حواسشون نیست که این شیر الان بازه، حواسشون نیست که این زمان داره میگذره، حواسشون این نیست که من این کاری رو که از الان به هفته بعد موکول کردم قرار بود این هفته انجام بشه و اگه هر کاری رو قرار باشه یه هفته بعد موکول کنم، حساب کتاب بکنید ببینید اگر قرار باشه فقط 100 تا کار که ما هر روز در حال انجام یک کار هستیم، اگه فقط 100 تا کار رو هر کدوم مثلا یک هفته به تعویق بندازم میشه 100 هفته، چه بسا خیلی از کارها دیگه میمونه و اصلا برای چندین سال میبینید انجام نمیشه. یعنی وقتی شما یه کاری رو انجام ندادید این هفته و به هفته بعد موکول کردید، خیلی از کارهای دیگه که باید این هفته انجام میشدن موکول میشن به هفته بعد و شما این هفته رو سرگرم یه سری کارهای دیگه بودید. خب من همش میرم سراغ گوشی، اینا همون بهانه است برای شروع نکردن بهانه میاریم، برای شروع نکردن بهانه میاریم. ببینید همه اینا دلایل داره، یعنی ما وقتی که بهانه میاریم برای اینکه این کار رو انجام ندیم، یه دلیلی توی مغز ما باعث شده که اون آمیگداله شرایط رو تحت کنترل بگیره، چون وقتی ما می‌خواستیم شروع بگیریم چه اتفاقی قرار بود بیفته، شروع به انجام چه کاری می‌خواستیم بکنیم، اون کار قبلا چه اتفاقی افتاده بود برای ما، چه شکست‌هایی بود برای ما، چه چیزی رو تداعی کرد وقتی که می‌خواستیم شروع بکنیم. همه اینها و خیلی، یعنی هر فردی متناسب با شرایط زندگیش، متناسب با اون در واقع محیطی که در واقع داره زندگی میکنه، یه سری ویژگی‌ها، یه سری گذشته‌ها، یه سری اتفاقاتی هستن که جلوی اون فرد رو دارن میگیرن و نمیگذارن و فرد فقط فکر میکنه انگیزه ندارم برای شروع کردن. نه، بحث انگیزه نیست. هر چقدر انگیزه داشته باشید بعد از 10 دقیقه نیم ساعت میبینید دوباره برگشتید حالت قبل، چون اون موانع اونقدر قدرتمندن که تا وقتی اونا رو برطرف نکنید نمیتونید با هیچ کلیپ انگیزشی، با هیچ در واقع انگیزه بالایی غلبه بکنید به اون. مغز شما داره جلوشو میگیره، بعد از قدرت مغزتون استفاده بکنید. بنابراین ما اینجا فهمیدیم که میشه به درآمدهای بالا رسید، فقط ما اون در واقع فعالیت‌ها و کارها رو انجام نمیدیم، ولی یه سری افراد دیگه هستن که مدام دارن این کارها رو انجام میدن، ولی آخر کار که میشه با خودمون حساب کتاب میکنیم و میگیم چرا اون فردی که در واقع شاید تخصص کمتری داره تونست به اون نتیجه برسه، ولی خب من نتونستم. بحث نتونستن نیست، همونطوری که توی اسلایدهای قبلی هم گفتم، بس انجام ندادن، اقدام نکردن. هیچ بهانه دیگه ای نیاریم، فقط اقدام نکردیم، فقط انجام ندادیم و به هیچ چیز دیگه ای ربط ندیم که من شرایطم اینطوریه. شرایط ها متفاوتن، شرایط سخته، بله تاثیرگذاره، اما تعیین کننده خودمونیم و ما تعیین میکنیم که در نهایت این اقدام رو با وجود این شرایط انجام بدیم یا نه. هر وقت میخوایم اقدام نکنیم بگیم یک فرد دیگه تو شرایط سخت‌تر داره اون کارو انجام میده.
اگر میخوایم کاری انجام ندیم خیلی راحت بگیم مثلا نمیخوایم انجام بدیم، سعی کنیم بهانه‌ها دیگه مدام تکرار نشن، از یه جایی به بعد اینو بشکنیم. خب اینم از این مورد. بریم سراغ اسلاید بعدی. ببینید دوستان، یک دوره جامعه عملگراییمون یه دوره هست که توی این دوره ما تمام این موانع رو بهتون میگیم که کدوم از این موانع داره جلوی شما رو میگیره